سلام و خسته نباشید دوستای عزیز. برادر شمال سینا حسینی در خدمت شما است. شما رو به کانال شبکه خوش آمدید میگم. دوستان امروز می‌خوایم یاد بگیریم چگونه رمز وای فای پیدا بکنیم. زمانی که شما دوستا در اینترنت کلپا میرین، در پانتون، در کورس، در مکتب، برای شما در کامپیوتر شما یا در موبایل شما وای فای مستقیم رمزش میزنن و شما میتونید وای فای استفاده بکنید. اما کدش به شما نمیدن که شما از اون استفاده کنید. یا از دوستای شما وای فای میگیرین و رمز وای فای به شما نمیگه، مستقیم در لپتاپ شما در موبایل شما میزنه و شما از استفاده میکنید. پس چگونه امروز میخوایم یاد بگیریم که رمز وای فای ما پیدا بکنیم که رمز وای فای چی است. اگر تا حال کانال ما رو سابسکرایب نکنید دوستا، پس لطفا سابسکرایب کنید و علامه زنگوله رو هم فشار بدید تا ویدیوهای جدید ما که نشر میشه شما دوستا از اون مستفید شید. ببینید دوستا ما دو طریقه کار میکنیم. طریقه اول از طریق CMD میشه. میریم در قسمت دارن نشته میکنیم که CMD انتر میکنیم، در اینجا برنامه CMD باز میشه. در اینجا ما نشته میکنیم کد نت VLAN فاصله شو فاصله پروفایلز انتر میزنیم. در اینجا نام چی رو بر ما میکشه؟ وای فای ها رو. ببینید نت VLAN شو پروفایلز اینو که زدیم نام وای فای هایی که تا فعلا وصل شده بر ما میکشه. این یک وای فای است و وای فای دوم اینی است. کدامش میخواید رمزش رو بدونید؟ به طور مثال این گلکسی 08 کنترل سی رو کپی میکنم من و دوباره پس نشته میکنم نت فاصله VLAN فاصله شو فاصله پروفایلز فاصله نام وای فای ما که از اینجا کپی کردیم دوباره اینجا پیست میکنیم فاصله کی مساوی و کلیر انتر میکنیم. کجا غلط شده؟ نت VLAN شو پروفایلز غلط شده. میبینید دوستا در قسمت کد پروفایل غلطه. من کد پروفایل پس دوباره از اینجا اصلاح میکنم اسپلش پروفایلز انتر. پروفایلز درست شد دوستا، انتر کردیم اومد. ببینید در قسمت بر ما نشسته است کی کانتکتس تمام مشخصات وای فای می، اما ما چی کار داریم؟ این قسمت کار داریم رمز وای فای خود. این قسمت کی کانتنت WLJU اینجا 792 کد وای فای است. درست دوستا؟ این تخنیک ما شما میتونید میره کدش پیدا بکنید. خب تخنیک دوم چی است؟ ببینید دوستان ما اول یک وای فای در کامپیوتر خود وصل بکنم. این از تخنیک بود دوستا که تا فعلا هم اگر وای فای وصل کرده بودین چی در کامپیوتر فعلا فعال باشه یا نباشه میتونید پیدا کنید. اما اگر فعلا هم وای فای داشته باشین و در کامپیوترتون وصل باشه هم میتونید از طریق پیدا کنید. هم تکنیک ساده ترش است دوستا که بر شما فعلا تازه کار میکنه. ما اولی در وای فای وصل کردم در کامپیوتر خود. ببینید کانکتد شده این قسمت و از اون تکنیک باز میتونید دوباره استفاده بکنید شما. و اگر تکنیک ساده تر کار داشته میتونید در قسمت کجا برین؟ کنترل پنل. در کنترل پنل رفتین بعد در قسمت نتورک اند شیرینگ سنتر برین بالای کلیک بکنید. در این قسمت به نام وای فای که وصل است هر نام بود و سر از کلیک بکنین. بعد از کلیک کردن سر از در قسمت وای فای پراپرتیز داریم. وای فای پراپرتیز میریم در قسمت سکیوریتی میریم و در قسمت نتورک سکیوریتی کیز فعلا اینی به شکل ستاره است. که ما کلیک بکنیم می‌بینیم وای فای پراپرتیز میریم سکیوریتی این شو کاراکترز کلیک بکنیم اتوماتیک رمز وای فای بر ما میگه که چی است. خب امیدوارم چیزی یاد گرفته باشین دوستا. اگر سوال انتقاد نظر پیشنهاد دارین میتونین که در بخش کامنت بر ما نوشته کنین و ما به شما جواب میدیم. تا درس بعدی الله نگهدار. خداحافظ.